بفرمایید شام ماینکرافتی. توی این مسابقه بچه‌ها برای همدیگه غذا درست میکنن، به همدیگه نمره میدن و جایزش هم هویج طلاییه. خب شب چهارم و شب آخر دیگه، برنده تو همین قسمت باید مشخص بشه و امشب خونه چف علی دعوتیم. جون خب به شب آخر در خدمتتون هستیم. بله، چف علی میخواد امشب بترکونه ها. پیش غذا تاکو. از اونجایی که من غذای اصلیم و پیش غذام گوشت چرخ کرده داره در هر دوش، گوشت گرفتم که حتما باید خوردش کنیم تا میتوانید تیکه تیکه و بعد چرخش میکنیم که خیلی عالی بشه. احسنت. خب بعد در مرحله دوم هم میتونیم گوجه و پیاز رو داریم که باید خورد کنیم. پیش غذا تاکو. تاکو رو خیلی تعریفش رو شنیدم، تا حالا خودم هنوز نشده امتحان کنم، ولی امیدوارم که چیز خوشمزه‌ای درست کنه علی جان. پیازم ریز میکنیم. حالا گوشتارم که تفت دادیم میذاریم در یخچال. برای تاکو نونی که از قبل تدارک دیده شده رو میذاریم، گوشت چرخ کردار که سرخ کرده بودیم و میریزیم روش و همراه گوجه و پیاز و بقیه مخلفات این تاکوی ما آماده میباشد. پیش غذای واقعا جالبیه، ولی خب یکم امیدوارم کردی. واقعیتش من نمیدونم چرا هنوز داریم این برنامه رو ادامه میدیم، از اینکه بهترین شب دیگه گذشت، دیگه هیچ شبی قرار نیست مثل اون شب بشه. بهترین شب خودم بود دیگه، خونه ما بود، بچه‌ها هم راضی بودن، هم مکان رو دوست داشتن، هم پذیرایی رو دوست داشتن، هم تفریح خیلی سالم و جالبی داشتیم. نمیدونم دیگه چرا این مسابقه رو ادامه میدیم، ولی انگار این علی تو نهایتا از آخر اول بشی. برنامه خوبی چیده، چون شروع طوفانیه، شروع با تاکوه، یعنی داره خوب پیش میره. ببینم چی میشه. درود بر شف علی. من کلا آدمی نیستم که گوشت دوست داشته باشم و تا جایی که میدونم توی تاکو گوشت چرخ کرده میریزن، اگه اشتباه نکنم. شاید میتونم گوشت رو تحمل کنم، ولی گوشت چرخ کرده رو هرگز نمیتونم تحمل کنم. حالا بستگی داره، مگر اینکه یه جوری بپزتش که مثلا خیلی خاص باشه که بتونم بخورم و چهره بدی از خودم نشون ندم اونشم. غذای اصلی توفو برگر. برای غذا هم که آماده کردیم، گوشت رو گذاشتیم داخل یخچال. همون موقع که بچه‌ها بیان واسه شون تو محل آماده میکنم. زغالی عالی درجه 1. خب توفو برگر. من خودم از برگرهایی که زیادی زغالی شدن، اصلا زیادی پختن خوشم نمیاد. دوست دارم نیم پز مثلا باشه، درونش یکم آبدار باشه داخلش. این از این. و اینکه من تو ساندویچ گوجه نمیخورم. امیدوارم که گوجهشو در بیاره حداقل برای برگر من، برای توفو برگر من. یه هویج طلایی اسم تو روش نوشتم. از اونجایی که ما هر شب کادو دادیم، امیدوارم کادوهاشون کادوهای نفیس و ارزنده‌ای باشه. آره و دوست داشته باشم. حالا نمیدونم بچه‌ها چه کادویی میارن، ولی خب امیدوارم کادوی خوبی باشه. توف کرده یعنی داخلش با توف درست شده، یا توفو اسم غذا. امیدوارم گیاهی نباشه. برگر دیگه، کلا برگرها رو هستم، نظر خاصی راجبش ندارم. جز چیزایی که باید ببینم چطور درستش کردی که بتونم یه نظر قطعی بهش بدم، ولی برگر معمولا خوشمزه از آب در میاد. دسر شیرینی با چایی. جونم. خب شب چهارمه، یعنی بچه ها همه شباشونو گذروندن. شبای قبلی به نظرم اوکی بود همه چی. یه بچه ها زورشونو زدن تا جایی که میتونه پذیرایی و شام خوب بدن که حداقل امتیاز برنامه رو بگیرن. کسی به شما که نمیرسه چف علی. رسیدیم به شب آخر. امیدوارم که امشب همه چی عالی باشه. منویی که دادم به نظر من خیلی خوبه واسه بچه‌ها. امیدوارم که همه دوست داشته باشن. به نظر من کسی نمیتونه از منوی من ایراد بگیره. محیطی هم که واسهشون آماده کردم خیلی جالبه. امیدوارم که دوست داشته باشن و خوششون بیاد. دسرش یکم خاکی انتخاب کردم، خیلی خوشم اومد، ولی دسرش زیاد به غذاهایی که برای پیش غذا و غذای اصلی انتخاب کرد نمیخونه. ولی خب شیرینی تر و چایی هم ترکیب برنده است همیشه. انتخاب کلاسیکیه، انتخاب ساده‌ایه.
منم از این چیزای کلاسیک خوشم میاد اگه از ظواهرمون پیدا نباشه. کیک هم درست میکنیم، میذاریم تو فر، گذاشتم تو فر حالا تا بپزه. خامه به مقدار کافی میگیریم که یه شیرینی تر حسابی درست کنیم. به به. آره 1 لایه کیک، 1 لایه خامه. چه فدی. و چایی هم که درست میکنیم و به بچه‌ها میدیم. نمیدونم شیرینیه خوب، آدم چای خوری نیستم ولی خب قطعا یه چیزیه که همه میخورن و اوکی هم باش، پس منم اوکی هم. منوی غذایش خوب بود، در کل به نظر جالب میاد، مخصوصا آخرش احساس میکنم قراره تهش فاز غیبت بگیریم با این وضعیتی که داره درست میکنه، شیرینی و چایی و واه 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 خواهر. اینم از منوی امشب. بریم که بچه ها بیان و دیگه شب آخر رو رکورد کنیم و تموم بشه این ماجرا. سلام. سلام صفا آوردین، چطوری؟ ما کادو واسهتون یه بلاک از این چیزای لیل آبی آوردیم، شما بلاک خیلی دوست داری. به تزییناتی، جنبه‌های تجملاتی. بفرما بالا. بالا. بله کیه در میزنه؟ منم گربه نره. بفرما حاج آقا، صفا آوردین. بفرما، خوش آمدین. بفرما. بله. برای کادو من برای چیز خاص آوردم، میدونم خیلی دوست داری، برات آوردم. به چگونه یکی آمدم. سلام بفرمایید. این تقدیم شما من دیدم یه الاغ دم در دارین، گفتم شاید درتون بخوره، بعد گربه‌هاش رو الان دیدم چقدر خوشگلن. 13 به درم هست و دیگه فضای بازه و اینا. به بشینید، خیلی خوش اومدین، صفا آوردین. فضای باز. آره بالاخره شرف بزرگیه. خیلی قشنگه، بالاخره از زیر زمین اومدیم تو فضای باز. به هر حال دوستان فضای بازم خوبه در کنار زیر زمین، به هر حال تجربه میشه، خوبه امتحانش دارم میکنم. بمیر تو. حالا برای اینکه این هوا به پوستتون بهتر بخوره واسهتون نوشیدنی سرو میکنم، آماده کردم از قبل. بفرمایید. بفرما. مرسی. چه نوشیدنیه؟ این لیموناد خدمتتون، خنک شین خگری تازه واسه خودم هم بذارم که گلوم صاف شد. چقدر تشنه بودم. فضاش به شدت خفن بود به نظر من و فکر کنم رقیب اصلی من علیه با این فضاش. دوستان شب آخر جمع آخر نباشه، در کل واسه یه پیش غذا واسهتون یه غذای مکزیکی آماده کردم. تاکو. بله بفرمایید. تاکو قطعا خفنه. معمولا برای پیش غذا کسی تاکو انتخاب نمیکنه، تاکو غذای اصلیه و این خیلی برام عجیب بود که یکی برای پیش غذا تاکو انتخاب کرده و خب جدید بود دیگه. بعد نظر خاصی ندارم، کلا تاکوش خیلی خوب درست شده بود و به نظرم خیلی خوب بود. تنها بخش خوب به نظر من همین پیش غذامون بود. پیش غذا تاکو بود، شروع واقعا خوبه بود، تاکو واقعا خوشمزه بود، چسبید بهم و واقعا تاکو رو دوست داشتم. مواد تاکویی که علی بهمون داده بود کاملا پخته شده بودن، خیلی خوشمزه بود، همچنین خمیر دورش یعنی همون نون دورش خرد و دلپذیر بود. خب بریم سراغ غذای اصلی. بفرمایید. غذای اصلی و خب بچه ها اومدن، همه منتظر شامن، بریم که شام واسه شون آماده کنیم. خب برگره که از قبل آماده کرده بودیم و میپزیم اینجا با باربیکیو و حالا یه راز مخصوص داره که بشه توفو برگر. اینم رازش اینه که اینم راز توفو برگر. اینا رو هم میدیم بچه ها بخورن. واسه تون تازه درست کردم از تولید به مصرف. توفو برگر واسه تون آماده کردم، امیدوارم دوست داشته باشین. اسمش که شبیه امیدوارم توفو برگر منظور توفی برگر نباشه. نه بابا این حرفا چیه؟ حالا تازه تهیه مخصوصی داره، این دستپخت مخصوص داره، مخصوص سرآشپز بوده. آره من اشاره کردم که من دلم میخواد برگرها نیم پز باشن، یه جورایی زیاد سوخاری نباشن، ولی خب علی فکر کنم اینو نمیدونست و خب به خاطر اینکه یه جورایی سلیقه همه رو در نظر گرفت برگرها کاملا پخته بودن. خب چیزی نیست من بخوام خیلی ازش ایراد بگیرم. گوجه هم متاسفانه
توی ساندویچ بود برخلاف چیزی که منتظرش بودم و خب مجبور شدم گوجه رو اول در بیارم چون که من گوجه نمیخورم. جدا از اینا ولی مزه خود برگر خیلی خوب بود، خیلی خوشم اومد. راجع به غذای اصلیش هم مثل تاکو خیلی خوب درست شده بود، قشنگ مشخص بود که تایم گذاشته و براش مهم بوده که چی داره درست میکنه و خیلی خوشمزه بود. یعنی من که پسندیدم. یه امیدوارم دوست داشته باشیم. بخور من خوردم، دستتون درد نکنه. بله خیلی یه بار دیگه بذاری واسه من. خیلی دوست داشتن بچه‌ها، دوباره شارژ کنیم واسهتون. نه خب من نمیتونم. نه دیگه بخورین اگه خود. غذا هم نه کم خیلی خوردین خوب، دیگه. آخه نه من تاق میشم. غذای اصلی توفو برگر بود و واقعیتش خوشمزه نبود. واقعیتش چیز خاصی نبود. دسر هم خیلی خوب. واسهتون رفته پایین. نمیدونم دسر الان واسهتون بیارم دوست دارید؟ من همیشه یه جا خالی واسه دسر و شیرینی دارم. آراد همیشه آماده است واسه دسر. اوکی دسر هم بیار. خب بریم واسه دسر. بله کیک سلایه و شیرینی تر با چایی همراه با چایی. الان چاییش هم خدمتتون عرض می‌دارم. علی خودش از اونجایی که تجربه شیرین درست کردن داره و توی این صنف داره کار میکنه، شیرینی‌هایی که درست کرده خیلی خوب و تازه بودن. طعمش به شدت خوب بود، کیکش عالی بود. چایش هم از همون باربیکیو، از همون منقلش دیگه چای دم کرد آورد بهمون داد. چای تازه با کیک که بعد پیش غذا و غذای اصلیش خیلی چسبید. دسر عالی بود. دسر خیلی خوب بود. من خیلی لذت بردم از دسر. آقا چای خدمتتون. به به. چای هم خدمت شما. روز اول که منوش رو دیدم در اومدم گفتم بساط غیبت رو انداخته، ولی خب واقعا هیچ که حرفی نزد و فقط شیرینی رو خوردیم و برای شب خوبی بود و واقعا نظر خاصی همچنان راجع به مثلا منوش و دسرش ندارم. خب یه چاییه و یه شیرینی دیگه. دوستان امیدوارم که شب خوبی داشته باشین. شب خوبی باشه. خیلی خوب بود. شب آخر بود. جمع آخر نباشه همونطور که گفتم. کار این جمع. آره دیگه. دستتونم درد نکنه. اینم از شب آخر و این مسابقه و دوره همی ان شاءالله دوره همی های دیگه داشته باشیم. آره حتما حالش رو ببریم. حتما با گروه کارگردانی اگه هزینه این دفعه رو به ما پرداخت کنن ما دفعه بعدم میایم واسه. بله ممنونشون میشیم. دفعه پیشم هنوز جایزه رو ندادن. سری پیش که جایزه نداشتیم ولی حالا باشه. با تشکر از بچه پشت صحنه. نمیدونم کجا الان دوربین من کجاست ولی خب نمیدونم من کجا رو نگاه کنم واقعا. من پشت احسانم سمت چپش. آها اونوره. من به امشب شب آخر نمره 4 میدم. اگه همه جوانبو در نظر بگیریم من به علی نمره 9 از 10 میدم. واقعا فضاش دلپذیر بود برای غذا خوردن. در کل بخوام بگم خیلی شب واقعا میتونم بگم بهترین شب بین این چند شب بود، مخصوصا اینکه توی فضای آزاد و به مثلا خیلی فضایی که میزشو گذاشته بود و دوست داشتم و خیلی برام جذاب بود. همه چیش خوب بود، غذاش خوب بود، اخلاقش خوب بود، تا دم در ما رو راهنمایی کرد، کلا خوب بود. و بخوام نمره بدم من بهش نمره 9 میدم. به به، بریم یه نگاه به جدول امتیازا بکنیم و برنده این مسابقه مشخص بشه. ویدیو داریم هفته به هفته. این هویج طلایی تو کی رفته؟ بابا بنازم شف علی برنده مسابقه شد. شف علی جون برنده مسابقه آقای رکتور. شف علی چه حسی داری از اینکه برنده هویج طلایی مسابقه شدی؟ والا انتظار داشتم جایزه چیز دیگری باشه. رکب خوردیم سر هویج، ما داشتیم این همه دعوا و جنگ و جدل میکردیم. واقعا از من سواله این همه تهیه کننده پول نداره؟ یعنی اون جایزه تمشک طلاییه، حالا ما هویج طلایی میدیم. بده مگه؟ این هویج رو بگیر بکن تو. یه سوال فنی جایزش چیه؟ پوله دیگه، پول میدین بهمون. هویج طلایی باشه. غذای ساره که سوخته بود، سمی هم بود تازه، آراد روش خاک نشسته بود، علی هم کلا احسان سوشی ماهی خامه نمیسوزه. کسی که همش گنشین ایمپکت بازی میکنه بلد نیست غذا درست کنه. ماهی خامش سوخته بود. همینجا وایسم خوبه، کادرم خوبه، خوشگل افتادم. تو به خیالت آدم مهمه بگی. تخما کجای بازیه؟
خب پس الان چه غلطی کنم؟ خسته شدم اینقدر حرف زدم، تو کل زندگیم اینقدر حرف نزده بودم. آیه توغرو چرا حرف مفت زدی؟ برام بدمزه و بدطعم نباشه و خوشم بیاد. بارون ریلی. آیه فیلم بردار جانم فیلم برداری؟ بیا پارسا بیا بجایی معنی ریلت سنه بیل چیه اونجا؟ بیل بردار. بیل چیه؟ ساره وای ساره برداشت بیل چی رو تو دستمه؟ دست بیل فرستم مثلا. این مال فیلم بردار اشتباهی آره شد. آها. دست شما. خداحافظ.